سلام، من شاره قنبری هستم از دیدبان ایران. در جلسات دفاعیات حمید نوری شرکت کردم و در واقع در سالن 6 هستیم ما، در کنار خانواده‌های جانباختگان و زندانیان سیاسی که شاهد در واقع صحبت حمید نوری هستیم. حمید نوری امروز هم مثل روزهای قبل در واقع همون سیاست انکار رو در واقع پیش برد، ولی بحث اولش در مورد مسئله فتوا بود، ولی دادستان سوالای خیلی خوبی در مورد خاوران کرد، در مورد در واقع شهادت خانواده ها و گفت تمام اینها دروغ بوده، هیچ کدوم اینا حقیقت نداره و در واقع چپ ها هم مثل مجاهدین سعی کردن که در این نمایش بازی بکنن و دست به این در واقع نمایش بزنن و بگن خاورانی هست و به هر حال اعدامی ها اونجا هستن. کلن امروز یه مقدار تحمل صحبتاش سخت و مشکل بود، برای اینکه باز هم کسی که 10 سال توی زندان ابیون بوده، گوهردشت بوده، تمام اینها بوده، برگشت گفت آره اینا اومدن یک سری فیلم گرفتن، عکس گرفتن، بدن به اصطلاح اعدامی ها رو کشیدن بیرون، که واقعا برای خانواده اعدامی ها که توی اتاق من هم بودن و بخصوص برای خود من هم خیلی سخت و مشکل بود شنیدن این حرفا. در مجموع بحث انکار، صحبتش انکار، سعی کرد دادستان سوالایی بخوره در مورد شاهدایی که بودن و اینو در مقاطع مختلف دیدن در زندان اوین، و طبق معمول این برای پاسخ گفتن به هر سوال به جای یک جواب کوتاه یک عالم داستان در واقع داستان سرایی میکنه و سعی میکنه وقت دادگاه رو بگیره و موضوع رو پرت بکنه. به هر حال من فکر میکنم امروز چون جلسه 4 دفاعیاتش هستش و من نمیدونم بعدش ادامه داره یا نه، فکر میکنم دیگه داره دادگاه و سوالای دادستان به اون جاهایی میرسه که واقعا این هیچ پاسخی نداره بده غیر از اینکه فقط بگه نبودم، نیستم. یه مقدار زیادی امروز در مورد این اسمش باهاش چیز کرد، یعنی چیز کرد توی موبایلش در آوردن، در واقع اسمش حمید نوری، حمید عباسی، هر دوتاش هستش و چون این قبلا گفته بود که یه حمید عباسی هم در گوهردشت بوده و سوال به جای دادستان این بود که حالا اینایی که دعوت کردی از کجا بدونن که کدوم حمید عباسی در واقع اینا رو دعوت کرده. دادگاه فعلا تا اینجا خاتمه پیدا کرد، بقیه صحبت ها بعد از ظهره، ولی کلن در روند کلیش بخوام بگم به شما این بود که حمید عباسی نماینده واقعی دروغ و ریا و جنایت و نماینده جمهوری اسلامیه و اون چه که در تمام سال اتفاق افتاده رو دروغ میگه برای کسی که 10 سال داریار بوده، 10 سال در زندان امین بوده و در گوهردشت رفت آمد داشته. همین صحبت همین رو فقط میخوام بگم، در دفاعیاتش چیز زیادی نداره بگه غیر از اینکه فقط منکر بشه و همه چیز رو دروغ ببنده. ممنون شورتان. مرسی. شما امروز تو دادگاه تشریف داشتین، تو دادگاه چه اتفاقی براتون افتاده؟ بله، من امروز وقتی اومدم برم وارد سالن 6 دادگاه بشم، 3 تا از دوستان شاهدان دادگاه اون در اونجا نشسته بودن و 3 تن از مامورین جمهوری اسلامی که طبق معمول در همه جای این دادگاه تو سالن‌های مختلف این دادگاه پخش هستن. وقتی وارد شدم یکی از مامورین جمهوری اسلامی که تای سالن نشسته بود موبایلش دستش بود و من بهش اعتراض کردم و بهش گفتم که میدونی که موبایل اینجا ممنوعه، تو نباید دستت بگیری و این قانون باید برای همه یکسان باشه. اون همکاریش که جفتش نشسته بود با لحن بسیار زشت و بد و بسیار بسیار این لحنش بود، لحنی که واقعا من 30 سال نشنیده بودم، واقعا نشنیده بودم، به من گفتش که تو فیلمتو نگاه کن، کاری به این کارا نداشته باش، و دستشو به این حالت به من تکون داد و من گفتم فیلمتو نگاه کنم. منم در جواب بهش گفتم که در جواب همین مامور جمهوری اسلامی گفتم که پس این فیلمی که شما دارین نگاه میکنید، این فیلم شما دارین نگاه میکنید، شما فیلمتو نگاه کن، نه که من نگاه کنم. گفت حالا حالیت میکنم
نمیدونم کی فیلم نگاه میکنه کی نمیکنه. رفت و اون مامور رو آورد، مامور اتاق رو آورد و به من گفتش که اگر لیست این طرف توی یعنی من توی این لیست نیستم من از اتاق بیرون بکنه. اون مامور منو اومدم از اتاق بیرون، باهاش صحبت کردم و بهش گفتم که باید این مامور، مامور جمهوری اسلامی که اونجا نشسته، ما اینجا امن نیستیم، ما اینجا امنیت نداریم و باید موبیل رو از دست اینها بگیری. همینطور که ما وقتی وارد سالن میشیم موبایل هامونو میبندیم، اینها هم باید این کارو بکنن. و رفت باهاش صحبت کرد، منتها یک درگیری لفظی خاصی بین من و بین اینها تا 5 دقیقه به وجود اومد. ممنون.